سومین کارگردانی پیت داکتر یکی دیگه از بهترین انیمه های چند سال اخیر رو به معرض دید همگان گذاشته. بعد از موفقیت های فراوون انیمیشن های آپ و اینساید اوت، حالا نوبت کارتون سول رسیده که تحسین منتقدان و بیننده ها رو به همراه بیاره، طوری که وبسایت متاکریتیک برچسب ماست سی روی اون زده و دیدنش رو الزامی دونسته. سول یا همون روح با صدا پیشگی جیمی فاکس و تینا فی قرار بود ابتدا برای اکران سینمایی عرضه بشه، اما با شیوع ویروس کرونا به صورت دیجیتالی از دیزنی پلاس پخش شد. داستان روح درباره یک سیاه‌پوست به اسم جو گاردنره که معلم یک گروه موسیقی توی دبیرستانه. جو رویاهای بزرگی برای موفقیت در ارتباط با موسیقی جاز داره. در این بین بالاخره جو تونست این فرصت رو به دست بیاره تا خودش رو توی جاز ثابت کنه، ولی ناگهان دچار حادثه‌ای میشه که این حادثه روحش رو از بدنش جدا میکنه و اونو به مرکزی میبره که در اونجا روح انسانها رو قبل از ورود به زمین پرورش میدن. جو گاردنر برای بازگشت به زمین باید روی یکی از روح‌ها به نام 22 کار کنه، غافل از اینکه راضی کردن 22 به چالشی سخت براش تبدیل میشه. شاید بشه مفهوم اصلی این فیلم رو اینطوری خلاصه کرد که خوشبختی تنها در رسیدن به اهدافی که خودمون برای خودمون در زندگی تعیین کردیم نیست و تنها انگیزه ما از حیات لازم نیست که رسیدن به این اهداف باشه. اصولاً هدف نمیتونه تا انتها برای انسانها انگیزه بخش باشه و بعد از کسب بالاترین موفقیت انگیزه ادامه دادن از بین میره. اما باید برای زندگی کردن یاد بگیریم که از تک تک لحظه های زندگیمون خیلی ساده لذت ببریم.